خب برای گفتگو درباره حملات ایالات متحده به شبه نظامیان مورد حمایت ایران در عراق و سوریه همراه میشیم با حبیب حسینی فرد، تحلیلگر امور بین الملل از آلمان. آقای حسینی فرد، چه دلایلی باعث شد تا آمریکا دست به این اقدام بزنه؟ این کشور چه اهدافی رو دنبال میکرد از این حملات؟ خب نیروهای آمریکایی در عراق همیشه مثلا در معرض تهدید حملات ایران و گروه‌های وابسته به ایران بودن. از همون سال 2003 که وارد عراق شدند، ایران اصولا استراتژیش این بوده که باید یک فشار حداقلی رو سر نیروهای آمریکایی باشه که از این کشور برن بیرون و بغل مرزهای ایران برای هر گونه اقدام بعدی احتمالی علیه جمهوری اسلامی امکان نداشته باشن، نه در اونجا نه در افغانستان. و خب ما می‌دونیم که سال 2009 که قرارداد امنیتی عراق با ایران با آمریکا تمدید نشد، عمدتاً زیر فشار ایران بود. منتها سال 2014 که آمریکایی‌ها باز در چارچوب مبارزه با داعش برگشتن، گرچه مثلا هدف واحدی رو هر دو کشور یعنی ایران و آمریکا دنبال می‌کردن، الان که مسئله داعش از بین رفته، به نوعی دوباره ایران و گروه‌های هوادارش فشار حداقلی رو رو سر آمریکایی‌ها به نظر میاد که احیا کردن. خب می‌دونیم ظرف این ماهی گذشته برخی حملات شده به این پایگاه‌هایی که میزبان مثلا نیروهای آمریکایی بودن و آخریش هم همین روز جمعه گذشته در نزدیکی کرکوک صورت گرفت. مجموعه این مثلا نگاهی که آمریکا ایران در رابطه با نیروهای آمریکایی تو عراق داره پیش می‌بره، به علاوه بحرانی که اخیراً در خود عراق بر سر تشکیل دولت جاریه و ایران فکر می‌کنه که آمریکا با داشتن نیروی نظامی در اونجا می‌تونه در این معادلات بیشتر خودش رو دخیل بکنه، همه اینها یک عواملی هستند که ایران رو وامی داره با اون گروه‌های نزدیکش که به نوعی علیه این حضور نظامی به این یا اون صورت اقداماتی رو انجام بدن. هرچند که خب این اقدامی که آمریکا انجام داده علیه ایران بعضاً میشه هم در رابطه با رفع این تهدیدها و یک اقدام قاطعانه علیه این تهدیدها عنوانش کرد، همین که به هر حال آمریکایی‌ها ظرف این ماه‌های گذشته چه در رابطه با مسئله پهپادشون که زده شد در منطقه خلیج فارس و دریای عمان، هم مسئله آرامکو و مسائل مشابه هم خیلی خویشتنداری نشون دادن. به نظر میاد این مورد رو خواستن یک ضربه شست نشون بدن و به نوعی به ایران این پیام هستن که تمام جمهور ساکت نخواهند نشست راجع به هر گونه تهدیدی. خب فکر میکنید که طرفینی که مورد حمله قرار گرفتن چه واکنشی داشته باشند و اینکه حملات آمریکا چه عواقب و تاثیراتی در پی داره؟ برای ایران به خصوص خیلی دشوار تصمیم گیری توی این زمینه که خودش به خصوص که نمیخواد یا در مسائل منافعش نیست که الان بخواد علاوه بر این فشار حد اکثری که ایران به آمریکا به لحاظ اقتصادی داره رو سرش میاره و چالشی که در عراق داره و این کشور اگر به طرف بی‌ثباتی بره، به نوعی بیش از پیش ایران و آمریکا در این کشور رو در روی هم بایستن، لزوماً برندش جمهوری اسلامی نیست. از این جهت خود جمهوری اسلامی به نظر نمیاد زیاد درگیر بکنه خودش رو، ولی نیروهای تحت حمایتش هم با توجه به اینکه اونها هم مجبورن تو معادلات عراق عمل بکنن، میدونیم که خب فرض کنیم آیت الله سیستانی امروز بیانیه‌ای که داده به طور تلویحی که اجازه ندارن این نیروها خودشون واکنششون بدن و باید مقامات و نهادهای مسئول در عراق کاری بکنن، اول که اونها مسئولن در رابطه با این حمله و در این حال باید کاری هم بکنن، پیشگیری بکنن که از همچین بقایی که یعنی به نوعی دارن پیام میفرستن که نیروهای هشت شعبی به نوعی زمین ساز همچین حرکت آمریکا بودن. از این جهتش به نظر میاد که برای خود نیروهای هوادار ایران در عراق هم سخت الان واکنششون دادن و بدونی که در نظر بگیرن که عواقبش اینه که آمریکایی‌ها رفتن توی مدار این که میخوان سخت برخورد بکنن و زیر فشار هم از ایران نیروهای هوادار عراق در چارچوب مسائل مربوط به برجام در رابطه با مسائل دولت عراق، همه اینها به نظر میاد که کار بسیار تصمیم بسیار دشواریه که اینها بخوان واکنششون بدن، اونم علیه یک نیرویی که خیلی خوب دست فراتر و بالاتری داره.